صفحه 363. فراموشی مکن. خیلی ها این فکر غلط را دارند که پول باعث اسراف، ابتذال، انحراف و آلودگی است. لطفاً تو از آنها نباش. یادت باشه یک روز به یاد رفتار امروزت میفتی و خندت میگیره. فراموش مکن این ذهن ماست که شر را به خیر مبدل میکند و غم و شادی و فقر و ثروت را میآفریند. هرگز مشکلات را به شخص نسبت نده. مشکلات را وسیله‌ای برای کسب تجربه در نظر بگیرید و با استفاده از این تجارب راه خود را به سوی هدف باز کنید و به خاطر وجود مشکلات شکرگزار باشید. به یاد بسپار عادت یا بهترین خدمتکار ماست یا بدترین اربابمان. بسیاری از ما بدحال بودن را طبیعی می‌دانیم، اما برای خوشحال بودن باید دلیلی داشته باشیم. به خاطر بسپار یقین بدانید که در پس همه گرفتاری‌ها حکمتی است. هر اتفاقی که در زندگی می‌افتد دارای دلیل و مقصودی است. فراموش مکن با احساس شکرگزاری زندگی کنید. یادت باشه رمز شادمانی بخشندگی است. دانستن کافی نیست، باید به دانسته خود عمل کرد. اگر کارهایی که قادر به انجامشان هستیم انجام میدادیم خودمان جدا شگفت زده میشدیم. فراموش مکن راه حل‌های بزرگ را افرادی آغاز می‌کنند که قدم‌های کوچک اما پیگیر برمی‌دارند. غلبه بر مشکلات است که شخصیت آدمی را شکل می‌دهد. به خاطر بسپار سعی نکنید موجودی کامل باشید، فقط نمونه‌ای از انسان عالی باشید. تردید نکنید در هر لحظه از زندگی معرفت ما از حقیقت در بوته آزمایش قرار می‌گیرد. به خاطر بسپار علت کمرویی فکر غلط است. تحقیر را از خود دور کنید. به خود ایمان داشته باشید تا ببینید که قدرت پروردگار چگونه آرزوهایتان را برآورده می‌سازد. با خود بخوانید از این لحظه به بعد موفقیت از آن من خواهد بود. فراموش نکنید در کشاکش زندگی خداوند را به صورت یار و مشفق و راهنمای خاموش خود در نظر داشته باشید. هر شب بخوانید من انسانی هستم امیدوار و خوشبین که هیچ کینه و بخلی نسبت به هیچ کس ندارم. ترس و تشویش و تردید را از خود دور می سازم و جای آن را امید و اعتماد به نفس می نشانم. یادت باشه هدایت اراده در مسیر درست اولین شرط موفقیت به شمار می رود. هر روز با خود بخوانید من برای کسب توانگری به انسانها و اوضاع و شرایط متکی نیستم. منشأ توانگری من خداست و همکنون از راه‌های ویژه خودش توانگری و برکات را به من میرساند. با خود بخوان خدا تنها منشأ رزق و روزی من است. باید خودتان را از شر آنچه که نمیخواهید خلاص کنید تا برای آنچه میخواهید جا بگشایید. اگر به اندازه کافی بر روی یک هدف تمرکز کنید حتما آن را به دست می آورید. همواره در ذهنتان هدفی معین داشته باشید و آن را بر روی کاغذ بیاورید. هرگز بی هدف این سو آن سو نروید. اگر می دانستید که اعتقاد به شر چه به روز شما می آورد بیدرنگ ذهنتان را از هر باور منفی پاک می کردید. اگر ندانید که چه می‌خواهید و هدفی معین نداشته باشید، ذهنتان اوضاع و شرایطی آشفته به بار می‌آورد. به همین دلیل زندگی افراد بی هدف سرشار از آشفتگی است. هر روز سر ساعت معین بنشینید و آنچه را که موهبتی بزرگ می‌دانید بنویسید. با انجام این کار برای خود ثمراتی نیکو می‌آفرینید. امتحان کنید. از خواسته های خود فهرستی تهیه کنید و برای آن تاریخ بگذارید، اما نگذارید کسی از آن باخبر شود. یادتان باشد انسان سخاوتمند سعادتمند می شود. هر که سیراب کند سیراب خواهد شد. جوهر مایعی که جسمتان را تشکیل می دهد از شعور و اقتداری سرشار است که به اندیشه هایتان خوراک می رساند. وقتی اندیشه های متعالی را در سر می پرورانید
گاه از سرعت شفای جسمانی یا سلامت تابناک خود به حیرت می‌افتید. هر گونه بیماری در جسم نشانه نوعی ناپاکی در ذهن است. هرگز به علت پاکی و خوبی‌هایتان بیمار نمی‌شوید. بیماری نمایانگر بیقراری و ناآرامی ذهن است. فراموش مکن. درست اندیشیدن بزرگترین شکل رستگاری است و به تندرستی منجر می‌شود. آنچنان که آدمی در دل فکر می‌کند جسمش همان گونه است. به خاطر بسپار اگر آدمی با اندیشه‌ای پلید سخن بگوید یا عمل کند درد به دنبالش خواهد آمد. یادت باشه برای دستیابی به آرامش هر گونه طعنه و ریشخند و گله و شکایت را از گفتارتان حذف کنید. آدمیان به اعمال نادرست دست می‌زنند زیرا نادرست می‌اندیشند. به خاطر بسپار وقتی از کسی یا وضعیتی متنفرید با حلقه عاطفی که از فولاد محکم‌تر است به آن شخص یا آن وضعیت متصل شوید. به یاد داشته باش راز شادمانی آن است که هرگز شبی را با این اندیشه که در گوشه‌ای از جهان با کسی دشمنی دارید سر بر بالین نگذارید. مراقب باشید هر کلامی که بر زبان جاری شود سرشار از نیروی شدید به پیش می رود. کلام نیکو از نیروی حیات و سلامت و سعادت آکنده است. هر اندیشه‌ای که از سرتان می‌گذرد دارای قدرتی ویژه است. هر کلامی که بر زبانتان جاری می‌شود در سراسر جسم شما در یکایک یافته‌های ذهن و هستی و وجودتان امواجی تولید می‌کنند. توجه کنید. انتقاد سبب رماتیسم می‌شود. کلمات ناهماهنگ و انتقادآمیز خون را مسموم می‌کند و این سموم در مفاصل رسوب می‌دهند. عدم عفو و بخشایش عمده ترین علت بیماری است زیرا تسلب شرایین می آورد و کبد را سفت می کند و به بینایی صدمه می زند. هر صبح جلوی آینه بایستید و با صدای بلند بخوانید: من آدمی هستم نیرومند، خوشقلب، شاد، امیدوار، خوشبخت، متعادل و خیرخواه. من ترس را به دل راه نخواهم داد و از سر امواج خروشان و متلاطم زندگی گذر خواهم کرد و سهمگین ترین طوفان‌ها در مقابل من سر فرود می‌آورند. فراموش نکنید انسان مانند دوچرخه است که اگر مشکلات بر او سوار نشوند تعادلش بر هم می‌خورد. به خاطر بسپار همیشه به نتیجه بخش بودن گفتار و اعمال خود ایمان داشته باشید. به خاطر بسپارید عادتهای درست هم مانند عادتهای بد پس از تمرین پدید می آیند. هیچگاه هیچ کس را بالاتر از خود قرار ندهید. با تمام توان بکوشید افرادی را که در گذشته به شما بدی کرده اند ببخشید. یادتان باشد همرنگ جماعت نشوید. بپذیرید که تنها هستید. توجه سفره دل خود را برای همه باز نکنید. می‌دانی چرا کودکان راحت‌تر با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند؟ دقیقاً به خاطر آنکه کمتر از یکدیگر انتظار دارند و درباره رفتار و سخن خود یا طرف مقابل به تفکر و تحلیل نمی‌پردازند. به همین دلیل روابطشان ساده‌تر، صمیمانه‌تر و شادمانه‌تر است. بیایید از کودکان بیاموزیم. به یاد بسپار رمز آرامش درونی و استقلال واقعی شما در آن است که خود را از قید و بندهای توقع خلاص کنید. برای آسوده زیستن دیگران را همانطور که هستند بپذیر. فراموش نکنید هرچه کم توقع تر باشید آسوده تر زندگی می کنید. به خاطر بسپار دنیا چون پلیس از آن بگذرید اما بر روی آن خانه نسازید. یادت باشه وقتی خود را با تمام حضور خویش به خدا تسلیم کنید از هر گونه تقدیری رها می شوید. به خاطر بسپار تصمیم مثل ماهی است، گرفتنش آسان است و نگهداریش سخت می باشد. سکوت را بیاموز زیرا در سکوت کلامی را می شنوید که به تنهایی می تواند همه تردیدها و پرسش‌های ما را به پایان رساند. بیاموز خاموشی را تا خدایی که زبان را به تو ارزانی داشت با تو سخن گوید. امروز و همین الان از خود سوال کن چرا نگران فردا باشم؟
آن کس که همه عمر از من مراقبت کرده است، آیا فردا مراقب من نخواهد بود؟ هیچگاه خودت را با دیگران مقایسه نکن، زیرا که دچار غرور یا ضعف خواهی شد. بگذار زندگیت سادگی، دلسوزی، تواضع، عشق، خدمت، بیخیشی و ایثار باشد. از یاد مبر، اگر به دامان نیلوفرین خداوند متوسل شوی، آنجا زیبایی، سرور و آرامش حقیقی را در میابی. صفحه 370. یادت باشه، سر خط وقتی میخواهی بنویسی زندگی، نیم نگاهی هم به انتهای خط داشته باش که کج نروی. فراموش نکن، کسی که در روی زمین ستاره‌ای را نبیند، هرگز در آسمان آن را نخواهد یافت. فراموش نکن، عشق یعنی رها کردن ترس. ما چیزی جز باورهای خودمان نیستیم. یاد گرفتم هر آنچه به دیگران میدهم در واقع به خودم داده می شود. باور کنید، هر آنچه را که امروز روی میدهد از قبل آن را درخواست کرده اید. به هوش باشید تا همواره در کوچه باغ‌های عطرآگین و آفتابی روح خویش گام بردارید و فقط یارانی را به سراچه دل خویش راه بدهید که جز خیرتان را نمی‌خواهند. تردید نکنید، اگر افکارتان پاک و عاقلانه باشد، رفتار و اعمالتان نیز چنان خواهد بود. یادت باشه، هر انسانی مخلوق افکار روزانه خویش است. هر صبح بخوانید، اوست که نجات دهنده و باعث رستگاری است و حضور اوست که راه حل هر معما را سبب می شود. دنیا به شما همان ارزشی را خواهد بخشید که شما در ذهنیات خویش برای خودتان قائل شده اید. به خاطر بسپار، دل آدمی از میوه دهانش پر می شود و از محصول لبهایش سیر می گردد. موت و حیات در قدرت زبان است. اگر اندیشه ها و گفتار آدمی سرشار از شکرگزاری و حمد و ثنا و عاری از سرزنش و ملامت باشد، قطعاً سلامت و شادابی افزونتر را تجربه خواهد کرد. به خاطر داشته باش، اولین قسمت ایمانی که مردم از دست می‌دهند ایمان به خودشان است. یادت باشه، شکرگزاری از پریشانی و فشار می‌کاهد و بیماری را درمان می‌کند. فراموش مکن، همه نظام‌های شفا شادمانی را از مؤثرترین عوامل بازگشت سلامت دانستند. به یاد داشته باش، اگر گرفتار مشکلات مالی هستید، احتمالاً ناسپاس و تلخ‌بین بوده اید. هیچ چیز سریعتر از تلخ‌بینی و ناسپاسی جیب یا حساب بانکی انسان را خالی نمی کند. هیچگاه اقتدار ستایش را دست کم نگیرید، نه تنها شاه کلید زندگی، بلکه داروی تمامی ناخوشی های دنیاست. آرام و خاموش از صبح تا شام، از لحظه‌ای که چشم می‌گشایید تا لحظه‌ای که چشم‌ها را فرو می‌بندید، شاکر و حق شناس باشید تا آثار شگرف آن را ببینید. هرگاه اندیشه آکنده از نفرت و انزجار از سر آدمی می‌گذرد، سمی مهلک در تن او ایجاد می‌شود. یکی از شرایط تندرستی هماهنگی با دیگران است. یادداشت کنید، به جای توجه به ناملایمات، برکت‌ها و موهبت‌های زندگیتان را برشمارید. از ظاهر امور نترسید، فقط به خود بگویید آرام باش، یقین بدار که عظیم‌ترین موهبت در راه است. به یاد بسپار، وقتی نمی‌بخشید، جهان نیز به شما نمی‌بخشد. وقتی نمی‌بخشید، چیزی از شما ربوده و یا به زور گرفته می‌شود. توجه کنید، هر کجا پولتان می‌رود، ایمانتان نیز همانجا خواهد رفت. فراموش مکن، یک بار که باوری را در خود پرورش دادید، باور دیگری به دنبال آن خواهد آمد. راه برو و به خدا فرصت بده که برای تو و با تو کار کند. اگر تصمیم بگیرید که می‌خواهید مابقی عمرتان را زیبا، جوان و مناسب بمانید، خواهید ماند، به همین سادگی. فراموش مکن،
جوهر تو در اوج بحرانها و ناملایمات پدیدار می‌گردد. فراموش نکنید وقتی به قضاوت دیگران می‌نشینید به گونه‌ای درباره خود قضاوت می‌کنید. وقتی از دیگران نفرت دارید در حقیقت از خود متنفر هستید. فراموش نکن هر چقدر فهم و درک انسان فزونی یابد به همان نسبت نیز از جنگ و جدل‌های بیهوده احتراز می‌جوید. ما همانی هستیم که پیوسته و آگاهانه و مداوم به آن می‌اندیشیم. به یاد بسپار کسی که به متوسط الحالی دلخوش دارد وضعش فلاکت‌بار خواهد بود. هدف موتوری است که زندگیت را می‌راند. سعی کن به جای اینکه یک پیانو باشی نوازنده‌اش باشی. یادت باشه کسی که طالب گل رز است باید به خار احترام بگذارد. کتت را از تنت درآورده و در دنیا گرد و خاک راه بینداز. به خاطر گذشته کلاهت را بردار یعنی پوزش و برای آینده کتت را از تن درآور یعنی تلاش. مراقب باش زیرا ارتباط یعنی بر جای گذاشتن بخشی از وجود خیش در فرد دیگری. به خاطر بسپار یک ارتباط خوب مثل قهوه بدون شیر خواب را از چشمان می‌رباید. یادت باشه که مانند یک اندیشمند بیاندیش لیکن با زبان مردم با آنها ارتباط برقرار ساز. در صحنه ذهنت یادداشت کن اگر همزمان 2 خرگوش را تعقیب کنی هر جفتشان را از دست خواهی داد. برخلاف باد حرکت کردن غالباً موجب کامیابی ما می شود. فراموش مکن اگرچه ممکن است روزها چیزی سرشان نشود لیکن سالها بسیار آموزنده می باشند. به یاد بسپار شکست خوردگان 2 گروهند، آنهایی که اندیشیدند لیکن عمل نکردند، آنهایی که عمل کردند لیکن پیشاپیش اندیشه نکردند. فراموش مکن ذات و ماهیت انسان این گونه است که چنانچه به پیش نرود عقب گرد خواهد کرد. یادداشت کن کسی که افزون نشود کاسته خواهد شد. فراموش مکن کامیابی فرزند شهامت و بیباکی است. به خاطر بسپار هرچه بیشتر در مورد آنچه که نمیخواهیم تمرکز کنیم بیشتر به طرف آن کشیده میشویم. به یاد بسپار کینه، رشک، حسد سنگ‌هایی هستند که چون به آسمان بیاندازید بر سر خودتان خواهند خورد. از خوشحالی و رفاه مردم خوشحال بشوید و بر آنها غبطه نخورید. اگر افکار عاقلانه‌ای به سر راه دهید اعمال و تصمیماتتان نیز معقول و موجه خواهند بود. افکار نفرت‌آلود به سان سهم مهلک در بدن است. پس به فکر بدی کردن به دیگران نیفتید که خودتان نیز مسموم خواهید شد. فراموش مکن ترس چیزی نیست جز بازتاب افکار منفی شما، پس لطفاً آن را با افکار سازنده و مثبت عوض کنید. عشق، خوبی، مهربانی، شادی، خیرخواهی هرگز پیر نمی شوند. آنها را در خود بارور کنید تا همواره روحاً و جسماً جوان بمانید. به یاد بسپار برای آنان که می دانند چگونه بنگرند هیچ چیز در این پایین ناپاک نیست. به عکس همه چیز مقدس است. هر کس به اندازه فکر و عقیده‌اش جوان، به اندازه باورش نیرومند و به قدر اندیشش مفید می باشد. پس جوان ماندن بستگی به فکر شخص دارد. دوران پیری هنگامی فرا می رسد که عشق به زندگی در شخصی بمیرد. آدم‌های عبوس و بدخلق و ستیزجو زودتر پیر می شوند. فراموش مکن راز جوانی در عشق شادی و آرامش باطنی قرار دارد. اگر کاری انجام نشده این ما هستیم که بودن در آن حال را برگزیده ایم. اگر تمامی آنچه که باید باشیم نمیشویم این ما هستیم که تن به دگرگونی نمیدهیم. به خاطر بسپار همان گونه که تسلیم آب سنگ سرسخت را میشکافد تسلیم به زندگی نیز حل ناشدنی را حل می کند. یادداشت کن آن کس که در حال تولد نباشد در حال مرگ است. فراموش نکنید زندگی هدف نیست فرایند است.
فراموش من، تاریخ بشریت مملو از نمونه‌های بارز پافشاری است. به یاد بسپار، تراژدی زندگی مرگ نیست، بلکه آنچه درون تو به هنگام زنده بودن می‌میرد تراژدی است. پافشاری جزء مشترک تمامی موفقیت‌های چشمگیر است. برای به دست آوردن هر چیز باید ابتدا بتوانیم خود را متقاعد سازیم که ارزش و استحقاق آن را داریم. وقتی در ضمیر هوشیار و ناهوشیار ما این احساس ارزش به وجود آمد، آنگاه اغلب خواسته ها و نیازهای ما جامه واقعیت به خود می‌پوشند و یکی از بهترین راه‌های به وجود آمدن این حس درخواست کردن است. ما فقط یک بار زندگی می‌کنیم. حال اگر توماری از دلایلی که من نتوانستم با خود به گور ببریم، تنها معنیش این است که نتوانستیم. یادت نره، در حالی که با زمستان سر می‌کنی در انتظار بهار باش. به یاد بسپار، فراغت را ضرورت بدانید، نه یک هدف. همواره باید در انتظار بهبود اوضاع بود، اما مشکل این است که خیلی ها زود مایوس می‌شوند و میدان را خالی می‌کنند، غافل از آن که پایان شب سیاه سپید است. فراموش مکن، یک درخت تنومند و عظیم با یک دانه آغاز می شود و طولانی ترین سفرها با اولین گام. به خاطر بسپار، هر جا هستید همانجا نقطه آغاز است. تلاش بیشتر امروز سازنده فردای متفاوت شماست. به یاد بسپار، برای موفقیت کافی است تلاشی همه جانبه هوشمندانه و پیگیر به کار ببندیم. به خاطر بسپار، آنچه سرنوشت زندگی ما را تعیین می کند تصمیم ماست، نه شرایط. به یاد داشته باش، هرگز جمله های پول ندارم و یا امکان ندارد را به کار نبرید. مراقب باشید، کلام انرژیزاست. یادت باشه، هیچ مشکلی دائمی نیست. از این جملات: من نمیتوانم این کار را انجام دهم، و یا پیر شدم و از من گذشته است، یا گلیم بخت کسی را که بافتند سیاه، یا پارتی و پشتیبانی ندارم. به شدت بپرهیزید. درون خیش را لبریز کنید از جملات من قادر هستم زیرا روح خداوند در من حضور دارد، یا من متکی به قدرت مطلقی هستم که جهان در دست اوست، یا پیری مخصوص حیوانات و نباتات است، من هرگز پیر نخواهم شد. فراموش نکنید، زندگی هر کس بازتاب اندیشه های اوست. سلامتی و شادی را انتخاب کنید. دوستی را بر خصومت ترجیح دهید. با مردم صمیمی، عاشق و گشاده رو باشید و ثمرات آن را ببینید. به خاطر بسپار، هر ایده‌ای در سر داشته باشید، در صورت داشتن ایمان شاهد تحقق آن نیز خواهید بود. به یاد داشته باش، منشأ هر بیماری از روح و فکر آدمی است. هر عارضه جسمی ابتدا در روح معوا می‌کند و بعد سراغ جسم می‌رود. به مفهوم ایمان پی ببرید. بدانید که ایمان جز اندیشه شما نیست و بنابراین هر چه می‌اندیشید همان را خلق می‌کنید. فراموش مکن، هرگز به بیماری، بدبختی، درد و رنج نیندیشید که به سراغتان خواهد آمد. همیشه به خود تلقین کنید، روز به روز وضعم بهتر می‌شود. شما اگر کاملا آرامش داشته باشید و بگذارید افکارهای ذهنی به شما برسد، اطلاعات باور نکردنی به دست می آورید. به خاطر بسپار، هیچ راهی برای آشنایی با خود بهتر از این نیست که ارتباطی با قدرتی بزرگتر از خودتان برقرار کنید. گوش کنید به سخن خداوند که می گوید کاری که شما به نام من بخواهید انجامش خواهم داد. هر کاری را که حقیقتاً بخواهید انجام دهید می توانید. حدی وجود ندارد. هیچ چیز برای خدا غیر ممکن نیست. هیچ فرد ناقص العضوی نیست که سرانجام از نقص خود بهره نگرفته باشد. تردیدهای ما خیانتکارند. ما را از امتحان فرصت‌هایی که به دست می آوریم باز می دارند و از نعمت‌هایی که می توانیم استفاده کنیم محروممان می سازند.
دنیا با انسان معامله متقابل می کند. اگر بخندید به روی شما می خندد. اگر چین بر ابرو بکشید او هم مقابل شما ابرو در هم می کشد. اگر آواز بخوانید به مجالس شادمانی دعوت می شوید. اگر مهربان باشید در اطراف خود مردمی را می بینید که همه شما را دوست دارند و در گنجینه دلها را به رویتان باز می کنند. به یاد داشته باش کسی که راه غلطی را می رود بیشتر شانس آن را دارد که به راه درست آید تا کسی که راه درست را غلط می رود. به یاد بسپار خوشبینی و خوشرویی نماد ظاهری ایمان است. چه می خواهی؟ همه چیز مال توست. راه ها در برابرت باز است. نور حقیقت برای تو می درخشد. پس نایست و نپرس. به راحتی پیش برو، شخصیت خود را نشان بده. هر کار درست و هر فکر شایسته به چهره انسان زیبایی می بخشد. فراموش مکن. پیری چیزی نیست جز کمال جوانی. صورتی پربهره‌تر و بهتری از جوانی است. هرگز پیر نشوید. آثار سالهای پیش، غمها، مهنتها و اشک همراه گذشته پاک شد و از میان رفته است.